نگاهی به چند خبر کوتاه. مرکز تخصصی تفسیر و علوم قرآن دارالقرآن آستان مقدس حسینی به برگزاری سلسله نشست‌های آموزشی قرآنی ویژه دانش آموزان مدارس آکادمیک عراق اقدام کرده است. این سلسله نشست‌ها در استان نجف برگزار شده است و دانش آموزان 12 تا 18 سال با شرکت در آن با مباحث مربوط به تفسیر و علوم قرآنی آشنا می‌شوند. نمایشگاه و موزه سیره نبوی و تمدن اسلامی در مقر آیسسکو واقع در شهر رباط پایتخت کشور مراکش درهای خود را به طور رسمی به روی بازدیدکنندگان باز کرد. بخش‌های مختلف این نمایشگاه عبارتند از بخش رسول خدا صلی الله علیه و آله، بخش گنجینه سنت و رسم الخط عربی، بخش جایگاه اهل بیت علیهم السلام و فضیلت آنها، بخش نشریات، آثار و هدایا و بخش اتاق نمایش فیلم‌های سیره پیامبر صلی الله علیه و آله، بخش به تصویر کشیدن زندگی روزمره پیامبر برای اولین بار در تاریخ با استفاده از تصویربرداری سه‌بعدی و واقعیت مجازی. محمود سامی شاهین، معاون مؤسسه استاندارد و اندازه‌شناسی کشورهای اسلامی و همچنین رئیس مؤسسه استاندارد ترکیه گفت محصولات حلال به دلیل استانداردهای بی‌نظیر آنها در زمینه‌های بهداشتی مورد علاقه مردم سراسر جهان و نه فقط مسلمانان هستند. طبق اعلام شورای جهانی حلال، بازار جهانی حلال شامل بانکداری اسلامی، غذا، مسافرت، لوازم آرایشی، دارویی و منسوجات است که ارزش آن در بازار کنونی 7 تریلیون دلار تخمین زده می شود. محمد السودانی، نخست وزیر عراق، در نشست کابینه دولت این کشور با تأسیس شعبه بین المللی دانشگاه علوم پزشکی تهران در استان کربلا موافقت کرد. در بیانیه دفتر رسانه نخست وزیری عراق آمده برای تأسیس دانشگاه پزشکی تهران در استان کربلا موافقت شد، مشروط بر اینکه همه ملاحظات ثبت شده در آیین نامه وزارت آموزش عالی و پژوهش‌های علمی عراق کامل و مراحل قانونی ذکر شده در دایره قانونی دبیرخانه نخست وزیری درباره این اقدام طی شود. واتیکان مقام‌های چینی را به نقض پیمان دو جانبه درباره انتصاب اسقف در اسقفگری که توسط نهاد کلیسا به رسمیت شناخته نشده متهم کرد. گفتنی است این رفتارهای دخالتگونه چین تنها با مسیحیان صورت نگرفته، بلکه دولت چین همواره به رفتارهای تبعیض آمیز علیه مسلمانان اویغور اقدام می‌ورزد و حتی سیاستهای نسل‌کشی مسلمانان چین را در دستور کار خود قرار داده است. منابع محلی از آزاد شدن 715 نفر از زندانیان اعتراضات اخیر ایران خبر دادند. بر همین اساس 195 نفر در تهران، 14 نفر در هرمزگان، 20 نفر در آذربایجان غربی، 57 نفر در البرز، 6 نفر در کرمان، 18 نفر در کردستان، 204 نفر در فارس، 78 نفر در مازندران، 80 نفر در استان مرکزی، 30 نفر در بوشهر، 6 نفر در خراسان جنوبی و 7 نفر در سمنان آزاد شدند.